بفهمیم که چگونه امتهای قبلی در ذات خالق متعال منحرف شدن. بفهمیم که باید ایره بفهمیم. چرا؟ عمر رضی الله تعالی عنه میگه که امیرسمان ایمان اسلام کنده شده میره، تار تار میشه، کنده میشه. وقتی که تو اسلام بفهمی جاهلیت نه. هر مسلمانی که اسلام بفهمه جاهلیت نشناسه، ای چی میشه؟ در ایمانش مشکلات پیدا میشه. بسیاری وقتا کارهای جاهلیت هم میکنه نمیفهمه. صحیح؟ حالا ما شما مثلا در عصر جاهلیت مردم اون روزا گفتیم به چی پناه میبردن؟ به سنگ پناه میبردن. در عصر جاهلیت مردم به قبر پناه میبردن. در عصر جاهلیت مردم به بت پناه میبردن. در عصر جاهلیت مردم به یک مورگک پناه میبردن، میگفت این ما را از بلا نجات میده. در عصر جاهلیت و انه کان رجال من الانس یعوذون برجال من الجن، بسیاری از اینا میرفتن به چی پناه میبردن؟ به جنیات پناه میبردن. اصل نیست، میرفتن در یک وادی بود، یک قول بود، اینجا میگفت جنات با سلام میکنن او بزرگی از این قول ما را نجات بده. به جادوگر پناه میبردن، به فالبین پناه میبردن. بازو فالبین 3 دانه تیر انداخت، در یک سر تیر نشته بود برو، در یک نشته بود نرو، در یکیش گفته بود که ماتل باش. بازی چی میکرد؟ این تیرا را در بین یک قوتیگک منداخت، باز پیش فالبین میرفت صاحب من سفر دارم تو باش برات بکشم، این ازلام میگفت. باز تیر میکشید او نشته است برو، یعنی که تیر تقدیر تو را میفهمه که سفر برات خوب است یا خراب است. صفت غیب به چی داده بدن؟ به فالبین داده بدن، به تیرها داده بدن. پس اینال قرآن و سنت بر ما میگه که اینی جاهلا اینی عادات داشتن، به سنگ پناه میبردن، به چوب پناه میبردن، به قلخ پناه میبردن. میگی قلخه که در خانه باشه باز مار تو را نمیخوره، گشتم تو را نمیخوره. فهمیدی یا نه؟ این عادات کلش عصر جاهلیت است. اینال بسیاری کسایی که میگه من مسلمان هستم جاهلیت نمیشناسه، به این مرضا مبتلا هستن نیستن؟ بالفعل مبتلا هست. در عصر جاهلیت مردم به مجسمه پناه میبردن، به مجسمه ابراهیم علیه السلام، به مجسمه اسماعیل علیه السلام، به قبر پیغمبرها پناه میبردن. لعن الله اليهود والنصارى، رسول الله میگه لعنت کرد الله به یهود و نصارا. چرا که میگه اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، اینا در قبرهای پیغمبرای خود چی میکردن؟ سجده میکردن. اینا بسیاری کسایی که میگه من مسلمان هستم از پدر با وجود از که لا اله الا الله محمد رسول الله را در زبان میگه کارهای جاهلیت هم میکنن. بسیاری مردم به موره پناه نمیبرن. در سر باربندای اشتکا که برید هر خانه 16 تا موره نیست؟ چشم موره نیست؟ اشتکا کی نگاه میکنه؟ موره؟ میگه موره ای بسیاری را نگاه میکنه. به اسپند پناه نمیبره؟ اسپندش که کلی باستر از کل بلاها چی میکنه؟ نگاه میکنه. خب بگی اسپندم کو دکان تیلا بده بی که دوست نمیه. صحیح نه؟ اینا چی میکنه؟ به چیزا پناه میبرن. گاهی به اسپند پناه میبرن، گاهی به موره پناه میبرن. به قبر مردم پناه نمیبرن. از قبر بچه نمیخوان، از قبر دختر نمیخوان، شفا نمیخوان. الله در قرآن برش گفته و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین. در قرآن شفا و رحمت است. از تو که مریض شد چی کو؟ سوره فاتحه را برش بخوان. سوره فاتحه سوره شفا هست. صحیح نه؟ این سوره فاتحه را نمیخوان، از کابل میره در یک ولایت دیگه در سر یک کو بالا میشه. اونجا من رفتم. چرا؟ شفا که در قرآن است به عقیده نداره. به چی عقیده داره؟ به شفا به اون شخصی که صاحب قبر است. در حالی که الله چی میگه؟ الله میگه که شفا در کجا هست؟ در قرآن است. قرآن کلام الله هست. وقتی که تو اگر ایمان داشته باشی سوره فاتحه را بخونی شفا دهنده است. این میگه نه این شفا نمیده، در قرآن شفا نیست، قرآن عقیده نداره، قرآن نمیخوانم، اگه برش بخوانیم قبول نمیکنن. ولا اله الا الله هم میگه. ولی میره به قبر پناه میبره و میگه او بر من شفا میده. و چیزی که برش بگی که از غال مغال میکنن، جنگام میکنن، دعوا میکنن. این بت پرست مثلا میره پیش بت. خب پس قاعده هفتمی از بدانیم که امتهای قبلی چه قسم گمراه شد. وقتی که گمراهی از راه رو بفهمیم، وقتی که تو ویروس شناختی بر از او چه جور میکنی؟ آنتی ویروس جور میکنی. اگر ویروس نشناختی، مرض نفهمیدی، صحیح نه؟ بعضی کساس مثلا پیش دکتر میری، دکتر چون ویروس رو میشناسه در دست تو دانه هست، دکتر فوراً چی میکنه؟ دستکشا را دست خود میکنه، پوز خودم بسته میکنه که از طریق تنفس یا از طریق پوست جلد به ما سرایت نکنه. و یک قسم دوا هم میزنم دستای خود ضد عفونی میکنه. چیز این دست رو میگیره. یکی دیگه میگه او بیا تو بیا سعی کنم دستام میزنه پیش قاب میکنه. سبب ببینید که همین طبیب صاحب یونانی خودش چی شده؟ دستش دانه گرفته، خودش به این مرض مبتلا.
چرا؟ این ویروس و خطر از اون مرض نمیفهمه. این حال بسیاری کسا نمیفهمه که در عصر جاهلیت چی مشکلات بود، خودش در مشکلات عصر جاهلیت مبتلا میشه و نمیفهمه. خب این حال اول علت گمراهی قریشی ها چی بود؟ ایره باید بفهم. چرا قریشی ها گمراه شدن؟ علت گمراهی قریشی ها را در سیرت، کتاب های سیرت میگه مردم قریش که بودن کلش آقا صاحبا بودن. کی بودن؟ حالا ما شما آقا صاحب کی را میگیم؟ اولاد پیغمبر را میگیم نمیگیم؟ قریشی ها کلش اولاد ابراهیم و اسماعیل علیه السلام. به اصطلاح ما شما چی بودن؟ آقا صاحبا. آقا صاحبا چرا کافر شد؟ پیغمبر آمده بود، باید قریشی اول در پالی کی ساد میشد؟ اول باید پیغمبر زاده باید دفاع از پیغمبر بکنن. اما اینا خیسن به ضد رسول الله صلی الله علیه و سلم چی کردن؟ اصرار شدن. مشکلشان چی بود؟ میگه این مردم در کتابای سیرت میگه مردم بسیار خوب مردم بودن، موحد بودن، یک پرست بودن، به عقیده ابراهیم علیه السلام بودن، به عقیده اسماعیل علیه السلام بودن، تا زمانی که اینا یک بیعقلی کردن. او بیعقلی چی است؟ خیسن رئیس قبیله بنی خزاعه به نام عمرو بن لحیه ایره چی کردن؟ رئیس دینی خود ساخت. عمرو بن لحیه کی بود؟ قصه براتون بگم که خسته نشید نداشت. عمرو بن لحیه کی بود؟ عمرو بن لحیه 99 خوبی داشت، یک بدی داشت. بعضی کساس 99 خوبی می داشته باشه، یعنی یک لودگیش کل خوبیاش چی میکنه؟ از بین میبره. عمرو بن لحیه 99 خوبیش چی بود؟ رئیس قوم بود، بسیار پیسه‌دار بود، خوب تجار بود، خوب تجارت میکرد، خوب دسترخوان داشت، خوب نان میداد مردم، خوب کت غریب و مسکین و فقیر کمک میکرد. فهمیدی یا نه؟ دسترخوانش همیشه که میرفتی خان از دیگه صاحب خانه هم تو بود که خان کس را میفت که دسترخوانش چی باشه؟ عوار باشه، هر کس که آمد نان بخوره در خانه از این میرسه. اما عیب از این مسکین چی بود؟ اشتباهش چی بود؟ اشتباه عمرو بن لحیه بود که دین نمیفهمید، عقیده را نمیفهمید. در تجارت خوب میفهمید. الخصوص نیست که هر تجار باید مولویان باشه، شیخ الحدیث باشه. صحیح نه؟ این مردکه خوب تجار بود، خوب جرگمار بود، در مسائل قومی و قضای قومی و مسائل خوب فیصله میکرد. چی میکرد؟ مطابق رواجای قومی. اما عقیده را نمیفهمید. مردم که دیدن بسیار خوب آدم است که ما کمک میکنن فلانی میکنن، خیستن کلگی ایره چی ساختن؟ رئیس دینی ساختن. این که رئیس دینی شد، ای آمد رفت به شام. او وقت شام که حال سوریه و فلسطین و اینی منطقه را، بیروت و فلسطین و سوریه و لبنان و اینی را کلش چی میگفتن؟ بلاد شام میگفتن. او وقت بلاد شام تحت استعمار رومانی ها بود. رومانی ها بت پرست بودن. بت پرست بودن مثل که اون دو بت پرست است، مگر در مسائل تعمیر گپا و ساختمان و در طبی گپا بسیار پیش هستند. صحیح نه؟ رومانی ها هم بت پرست بودن، لکن تعمیرهای بسیار لکس داشتن و زندگی بسیار خوبی داشتن. عمرو بن لحیه که اونجا رفت، یکی دید که مردم قد پیشرفت کرده و تعمیر خوبش داره. تو میری پیش یک دکتر هندو، او چقدر طب میفهمه، اما در عقیده بت پرست است. صحیح نه؟ عقیدهش خراب است. در طب بسیار میفهمه. تو این از افغانستان تکت میگیری میری پیش از او، لکن ضرور نیست که یک نفر در طب بسیار پیشرفت داشت و دیگه در عقیده هم. این بیچاره متاثر شد و میگه پای مردم روم. این خبر شدن گفت تو تجارت میگی؟ گفت نیست، من تجارت میگم، حالا یک چوکی دیگه هم پیدا کردیم. چی است؟ حالا برای ما شیخ الحدیث هم مرا جور کردن. صحیح است؟ حالا بعضی کسا رو شما ببینید دگروال بوده، نجار بوده، گلکار بوده، حالا رهبر یک گروه هست. از نگاه دین بر از اونا چی میکنن؟ تبلیغ میکنن. عمرو بن لحیه که اونجا رفت، مردم گفتن خوی ترستی، گرد زیر خط کشیدن، همین بت پرستا کلانایش آمدن ایره کشاندن و بیش که ما بر تو قناعت بدیم. این دیگه کراشیشتن پیشوری از خوب نان ماندن، کباب ماندن، خوردن یا سفراری قدر است، عزت است. این حالیا را که ما بسیاری وقت شما جوانا فکرتان باشه در آنجا شما را میبرن، خوب نان میدید، آنها خوب خوراک میده و خوب فلانی میده، نه؟ شما میگه والا ما در درس عقیده و سازای رفتم کس برای گلاس آب یخ هم نداد، نه؟ کی به شما میده؟ کرایتان هم خودتان میتین، مصرفتان هم خودتان میکنید، اینجا هم که آمدین بیچارا کس براتون یک روپام نمیده. خود استادم کس مثلا
گاهی در موتر میره، من کدام دوست پیدا شد ثوابی برد، اگه نرفت پای پیاده میره، یگان جای دیگه بری پشت موتر رایی میکنه و برات پیسام میده و بری نانو برات میده و احترامو میکنه و قدرام میکنه و تدان دروازه‌ام برات ویلکام میگه. چطور است نیست اینا دیگه باز عمرو بن لحی میگه پاره کردن منتها او باز پشت خود فساد داره. فهمیدی؟ یعنی فساد داره. مردمای حق از گپ میگه ما برای درس میتم قبول کردی یک منزله تا آورد، قبول نکردی 10 منزله تا آورد. خوشت آمد قبول کردی تو مکلفیت ما خلاص. قلبت به الله تعلق داره. انما علیک البلاغ. الله به رسول الله میگه وظیفه ما تبلیغ است، هدایت. ای پیغمبر وظیفه تو رساندن دین است. هدایت کار کی است؟ کار الله است. کسی را خواست هدایت میکنه، کسی که الله نخواست زنده قرآن هم برش مکمل مثل ابو جهل واره بخوانی قبول نمیکنه. کار الله، در کار الله ما مداخله نمیکنیم. خلاصه عمرو بن لحی وقتی اونجا رفت گرد از زیر خط کشیدن و بر از این خوب رضاها را ماند. اول آمدن برش گفتن که جناب عمرو بن لحی دیگه خوب دیگه خدا کتا میگیره که خوصه بفرمایید شما آخه من حیث یک رهبر دینی هستید، شما میفهمین که الله که از مثل پادشاه هست. سنوزی سایلان که چی میگن؟ آل اگه میفهم اگر این مثلا علم میداشت باش استاپ تو چطور الله را با پادشاه تشبیه میکنی ظالم؟ الله مثل پادشاه نیست. فهمیدی یا نه؟ الله ذات با عظمت است. پادشاه یک آدم ضعیف است که روز 6 دفعه تشناب نره، کالای خود خراب میکنه. تو سر پادشاه دروازه کمود یک دو روز سرش قایم کن، ببین که کالایش چه قسم است. تو خالقی که ذات با عظمت است به یک پادشاه ضعیف، ناتوان، عاجز، محتاج نان، محتاج آب، محتاج خو، به این تشبیه میکنی؟ نکنه که تشبیه را شما غلط کردین، اشتباه کردین. این عمرو بن لحی چون جاهل بود برش چی گفت؟ گفت صحیح بله صحیح. گفت قبول کردی؟ گفت صحیح. خالق مثل چی است؟ چی نقص آمد؟ وقتی که خالق مثل پادشاه شد صفات ظلم، صفات جهل، صفات احتیاج، ضعیفی پادشاه به کی نسبت داده میشه؟ و کفر است. اینا کفر اول چی کرد؟ فهمیدی یا نه؟ تشبیه خالق. اگه سوال امتحان براتون آوردم، شما خب محصل پانتون نیستین براتون سوال بود، من شاگردا محصل پانتون همون چیز شمیز که هر وقت میخوای که محصل نقطه ضعفشون نمیشه بگه اگه سوال امتحان آورد بازوزت نشته میکنه. اگه سوال امتحان آوردم که اگر کسی خالق و پادشاه تشبیه کنه چی نقص میکنه؟ شما میگین که سبب کفرش میشه. چرا سبب کفر میشه؟ به خاطر که با تشبیه خالق و پادشاه صفات ضعف، ناتوانی و احتیاج پادشاه ظالم میباشه، احتیاج است، ظالم است، به کی نسبت داده میشه؟ و این چی است؟ کفر. یهودیا به می خاطر کافر شدن که صفات زشت مخلوق بگی دادن و بت پرستا هم علت کفرشون هم میاد. عمرو بن لحی این گپ قبول کرد. گفت خویره قبول داری؟ گفت بله. گفت دومش خبرت میگم. دوم گفت چی است؟ گفت که خب وقتی که خالق مثل پادشاه شد و تو قبول کردی، آیا پادشاه مستقیما عریضای مردم میگیره؟ کل عریضا را خوانده میتونه؟ مشکل کلگیر شخصی حل کنه میتونه؟ در یک مملکت مثلا 30 میلیون نفوس است، اگر پادشاه 30 میلیون عریضه را بگیره بخونه، دیگر سائل کنی که بیچاره کمرش کپ شده، او خوانده میتونه؟ پس مجبور است وزیر بگیره، مجبور است سکرتر بگیره، مجبور است رئیس دفتر بگیره. باز تو میری عریضه تبکی میتی، به رئیس دفترش میتی، به سکرترش میتی، به مقربینش میتی، باز بر از او یک ذره عذر میکنی، عاجزی میکنی، بیچارگی میکنی، باز رئیس دفتر چی میکنه؟ عریضه تو رو به پادشاه میبره. صحیح یا نه؟ گفت وقتی که قبول کردی که خالق متعال مثل پادشاه وارست، پس پیش خالق مستقیم نرو، پیش سکرترش برو، پیش رئیس دفترش برو، پیش کسی که مقرب است پیش از او برو. گفتی کی است؟ گفتی این بت ها هستن، این مجسمه ها که هستن، یا سکرترهای کی هستن؟ خالق الحیات. پس ما اول پیش از این میریم پیش سکرتر، پیش مقرب، پیش رویدار، پیش شخصیت عالی میریم، باز بر از این عریضه خودم میتیم، بر از یگان سجده و عبادت و یگان نظر میتیم. صحیح؟ بازی ما را چی میکنن؟ به الله نزدیک میکنن. نه مشرکین دلیلشان همی هست، بت پرستا و قبر پرستا.
میگفت ما نعبدهم، ما این بت‌ها را عبادت نمیکنیم، ما بر از یا توسل نمیکنیم، ما پیش از یا رکوع نمیکنیم، ما بر از اینا سجده نمیکنیم الا مگر چی؟ لیقربونا الی الله. ما را به الله چی میکنن؟ اینا کسایی که به حساب عقلی و به حساب فلسفی عمرو بن اللحی قبول میکنن بت پرست میشن. در حبشه شخص خوب که مرد، کسایی که هنرمند است بتکش جور میکنن، اینجا میمونن بتشه. قبر پرستا بتش خوکدگیست، قبرش هم مثل بتوار جور. رسول الله صلی الله علیه و سلم اللهم لا تجعل قبری وثنا، الهی قبر مرا وثن. اگر از یک پیغمبر یا از ولی یا از دوست مجسمه جور کردی، مجسمه را صنم میگن. اگر قبرش جور کردی بازو را وثن میگن. فرق بین صنم و وثن چیست؟ صنم مجسمه شخص نیک است، وثن قبر شخص نیک عبادت شود. رسول الله هم گفت که چی دعا کرد؟ اللهم لا تجعل قبری وثنا، پروردگار قبر مرا مثل بت نگردان. نفهمیدید؟ پس اناله خیما پیش الله وقتی که میریم پیش خالق متعال میریم، از ما گفتیم از طریق قرآن و سنت. قرآن و سنت بر ما میگه که وقتی که شما پیش الله میخواین قریب شوین، یا الله چه قسم قریب شویم؟ میگه پیش کسی دیگه نرو. اذا سألک عبادی عنی، سیسنه وقتی که بنده های من پیش ما بیاین، من به بنده خود چی هستم؟ و نحن اقرب الیه من حبل الورید. او خالقی که برای من از شارک گردن نزدیک است، اما تشبیه نمیکنیم. نزدیکی مثلا من که تو نزدیک هستم از نگاه جسم، خالق قسمی تشبیه نکنی. خالق با ما نزدیک است از نگاه چی؟ علم خود، عظمت خود، قدرت خود، توانایی خود. فهمیدی یا نه؟ پس الله متعال با ما نزدیک است. وقتی که الله با من نزدیک است، من چی سر را دارم برم پیش یک کس دیگه که بازو عریضه من بر از او برم؟ فهمیدی یا نه؟ الله رحمان و رحیم است، پادشاه خود ظالم است، پیسه دارا و واسطه دارا را میپذیره، غریبه نمیپذیره. الله خود رحمان و رحیم است. اول صدای عاجز و بیچاره و غریبه میشنوه. بین الله و مظلوم هیچ فاصله نیست. دعای مظلومه زود میشنوه، چون رحمان و رحیم است. پادشاه از مظلومه نمیشنوه، از پیسه دار میشنوه، پس پادشاه ظالم است. الله میگه که اذا سألک عبادی عنی، ای رسول الله اگر بنده های من درباره من پرسان کرد برشون چی بگو؟ من خودم به تو چی هستم؟ اجیب دعوت الداع. الله میگه من اجابت میکنم. اجیب انا، الله میگه من اجابت میکنم دعای دعا کننده را. الله باز گفت الله الصمد، الله از سکرتر و رئیس دفتر و مقربین بی‌نیاز است. فهمیدی یا نه؟ الله الصمد، الله بی‌نیاز است. پس مشرکین قریش چرا گمراه شدن؟ به خاطر که خالق متعال به کی تشبیه کردن؟ به پادشاه. وقتی که خالق مثل پادشاه شد باید دختر و بچه هم داشته باشه. باز چرا گمراه شدن؟ و یجعلون لله البنات، باز برای الله چی میگفتن؟ دخترها داره. ملائکه کی هستن؟ ملائکه دخترای الله هست. علت گمراهی اهل کتاب بفهمیم. اهل کتاب چرا گمراه شدن؟ قالوا اتخذ الله ولدا، چرا گمراه شدن؟ در ذات الله. اونا گفتن که مشرکین برش دختر گفتن ملائکه دخترای الله هست. اهل کتاب گفتن که الله ولد داره. و قالت الیهود عزیر ابن الله. یهودی‌ها چرا کافر شدن؟ در ذات. فکرتان باشه در ذات. وقتی گفتن که عزیر مثل کی است؟ عزیر پسر الله، کافر شدن، مشرک شدن، در ذات شرک آوردن. پس ایده چرا الله بر ما میگه؟ به خاطر اینکه شما در ذات الله شرک نبید. و قالت النصارى المسیح ابن الله. نصرانی‌ها چی گفتن؟ مسیح پسر الله. پس یا الله چی میگه؟ و قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، پاکیست من الله را. الله محتاج نیست که فرزند و اولاد بگیره مثل شما. بل له ما فی السماوات والارض، تمام آنچه که در آسمان ها و زمین است مربوط الله است.
وقتی که کل چیز مربوط الله هست، الله نیازی به فرزند گرفتن نداره. فرزند خب من میگم داشته باشم، اگر به دست ما باشه من میگم یک 10 تا بچه جوان داشته باشه، خب من تو چاق چاق کلشم تو اندرتیکر و جان سینا و اینیوره که اگر کسی مرا بخواد کدام روز سر من حمله کنه بچه‌ها ما بگیم که چپشان کن. صحیح است؟ من محتاج هستم. اگر مریض شدم افتادم ذوف کردم، بچهای مرا پیش کی ببرن؟ پیش دکتر ببرن. پس بچه را من کار دارم، اولادم من کار دارم. دختر داشته باشم که خانم داشته باشم برام دیگ پخته بکنم، من محتاج هستم. دختر داشته باشم که اگر خانم مریض بود باز دختر که برام چای بیاره. اگر مادر و پدر نمی داشتم وجود پیدا نمیشد، نمیمدم. پس اینال این مادر، پدر، فرزند، دختر، پسر این ضرورت کی است؟ مخلوق محتاج است. خالق متعال میگه که سبحانه بل له ما فی السماوات و ما فی الارض کل له قانتون. تمام از اینا به الله چی هستن؟ تسلیم هستن. خب علت سوم گمراهی دهری ها را میگن. علت گمراهی دهری ها طبیعت پرستا این چی است؟ ماده پرستا. و قالوا ما هی الا حیاتنا الدنیا. و چرا گمراه شدن؟ گفتن بیادر دیگه چیزی وجود نداره، اینمی دنیا هست، این دنیا زندگی تعیش بکن، الا نموت و نحیا، زنده میشیم و میمیریم، و ما یهلکنا الا الدهر، ما را که هلاک میکنه طبیعت ما را میکشه. و دیگه میگه که هیچ چیز وجود نداره، نه خالق وجود داره نه. و ما لهم، الله میگه و ما لهم بذلک من علم، یاد این مسئله علم ندارن، بی عقل هستن. این هم الا یظنون، یا گمان میکنن. حالا یک نفر بیای بر تو بگه که والا اینمی کامپیوتر تصادف است. خب چقدر خوب، این سر به خود جور شده. خب این کامپیوتر کسی صفحه درس هم که داره یا هم سر به خود جور شده. خب این کتابه که من میخوانم یا هم سر به خود آمده. در دلت میگی بسیار بی عقل هستی، بسیار لودستی. یک وقتی ما یگان استاد داشتیم کمونیست بودن، بازو بعضی اوقات چیز میگه باز دل ما میگفتیم میخوام بسیار لودست و چیز نمیگه که ناکام مونه. شاگردا کس اکثرا حق هم میگن نه کافر از بیدین از مرتد است، حالا که چیزی بگیش باز ناکامت میکنه، در حالی که میبینی که چقدر بی حیا انسان است. تو چه قسم آدم هستی؟ استاد هستی قدر بی حیا؟ تو چه قسم انسان هستی قدر این کامپیوتر تصادف است؟ عقلی که قبول میکنه این تصادف است؟ عقل کس قبول میکنه؟ یک کس بگه ولی موبایل تصادف است. خب این چیش تصادف است، کل چیز تصادف. هیچ کس قبول نمیکنه. وقتی که موبایل تصادفی نشد، این چشمه که 24 ساعت اتوماتیک کار میکنه تصادف است؟ اگر تصادفی می بود نه؟ من یک روز گفتم برای یکیش گفتم ببخشید اگر تصادف می بود، خب مثلا تصادفی نمیگه که مثلا زمین تو مثلا میگیری یک چیز چشما تصادفی میره فهمت تو میزر یک کسی میگه چشمش در تخته پشتش می بود. چرا می؟ والا تصادف است دیگه. دو تا چشم به من رسیده بود نه؟ دو تا چشم به تصادفی آمد که رفت کاش در فرق از خود. یکی در کلیش می بود، یکی در تخته پشتش می بود، یکی در دستش می بود. حالا شما یکیتان پشتتان طرف من دور میداد نه؟ بابا چرا پشت دور دادی؟ والا صاحب از من تصادفی چشمای در پشت سرم اومد. خب دیدی قرار نمیشه. از یکی دیگه لنگ خدا بالا اونجا گرفته. چرا؟ والا صاحب تصادفی چشمای من قفل پایم خورده. تصادف همین میگه نه؟ هر چیز یک پارتی ها تصادف. اما ای که چشم کلگی در رویش است. بینی یگانه که میدی که سوراخ‌هاش طرف بالاست. بابا چه دانم چرا پر است؟ والا تصادفی غار بینی من طرف آسمان رفته. باران که شد کل باران او در غار بینی که بالا میبود نه؟ او دور رفته میاد. والا صاحب انت پر شده. پس اینال یک کس میدی در دیجه شیر تو یک دانه گوش است. چرا؟ والا صاحب گوش من تصادفی در جای ریشم میشه. دیش در کجا رفته؟ والا ریشم در کمرم. ها اینجا اگه اینقدر راز میاد چی است میفهمی؟ اینال وقتی که کلی چیز منظم است، ابروهایت منظم است، بینیت منظم است، پایین شدنش منظم است، چشمایت منظم است، ابروهایت منظم است و از کلی هم ترتیب و تنظیم است. پس این دلالت به چی میکنه؟ به این میکنه که این تصادفی نیست. یا در خانه بری اگه یک جوالی را آورده باشه بگی همین خانه را کوچکشی کن، بری یک وقت سعی کنی که همین جوالی کل چیز در روی اولی انداخته گدوا. اما وقتی که میری که نیست این کل از زیر جور کردن و کاوش در جای کاوش مونده که فرش در جایش فرش است، الماری ها در جایش است، باز اینجا میگی تصادفی است؟ نیست. این تصادفی نیست که یعنی میراب اینجا جور کردن. اگر تصادف می بود خب باید میراب
اون نفر کاملا سر از کار کرده، یکی طرف قبله هست باید این قسم جور شد و دیوالای دیگه اون قسم جور شد، الماری اونجا مانده شد، خانقاه داده که قرآن شریف ها مانده شد، بخاری در اونجا مانده شد و سوراخکش اونجا مانده شد. پس هیچ چیزی در زندگی تصادفی نیست. این حال این چی هستن؟ فهمیدین نه؟ پس الله سبحانه و تعالی چی هسته؟ بر ما و شما اعتقادات اهل کتاب و یهود و نصارا و یارا به خاطر چی بیان میکنه قرآن عظیم شان که شما از اونا فهم بگیرین. میگه ادب از کی آموختی؟ از بی‌ادبان. اینمی قسم عقیده صحیح را از کی یاد میگیری؟ از بی عقیدگان. هر کاری که لوده کرد فهمیدی؟ تو رو نمیکنی. بفهمی سعی کن. قریشی ها به این علت بچه های پیغمبر ها بودن کافر شد. فهمیدی یعنی؟ بچه های پیغمبر ها اما مشرک شد. یهود بنی اسرائیل بودن. اقا پیغمبر در قوم از آمده بود. اسرائیل کی بود؟ یعقوب علیه السلام یا اولادی یعقوب علیه السلام، لکن کافر شدن. نصرانی ها هر کدامش سهل میگه که چپن پوشیده و کلاگا کا دارن، چادر و حجابی گپ دارن، در کلیسا زنا و مردا شیشتن. اینا وقتی که یارم چی میکنیم؟ کافر شدن. چرا؟ به خاطر از اینکه در ذات خالق متعال اشتباهات زیادی را انجام دادن.